به نام خدا، من مارک هستم. با جلسه هشتم دوره آموزشی بیت کوین تریدینگ مقطع آماده سازی در خدمتتون هستیم. خب توی این جلسه ما می‌خوایم ببینیم که لایتنینگ نتورک چیه و چه جوری کار میکنه. لایتنینگ نتورک اگه بخوام ساده توضیح بدیم میشه یک شبکه‌ای انشعاب گرفته شده از بلاک چین بیت کوینه که خارج از بلاک چین شروع به فعالیت میکنه و اما در آخر وصل میشه به خود بلاک چین بیت کوین. توضیح براتون کامل میدیم، اما یه مثالی که اینجا بخوایم بزنیم، فرض کنید یک بانک مرکزی بزرگ وجود داره، یا از هر چیزی، هر کارخونه یا هر صنعتی یک واحد مرکزی وجود داره، اما خب کارهای کوچکترشو میده به یک شعبه کوچکتری از خودش که اون براش فعالیتاشو انجام بده. خب اگر شما بیت کوین کار کرده باشید، موقعی که میخواید ترانزکشن انجام بدید، اگر توی راشاور یا توی موقعی که شبکه خیلی بیزیه، خرید فروش زیاده، اومده باشه که نقل و انتقالی رو انجام بدید، متوجه شدید که این نقل و انتقالات هم بسیار آهسته صورت میگیره، چرا که شبکه بسیار شلوغه و همه دارن ترانزکشن یا تراکنش انجام میدن، و هم این که بسیار فی شبکه بالا میره. کارمزد شبکه که شما باید پرداخت بکنید تا ترانزکشن شما انجام بشه بیشتر از مواقع معمولیه که هیچ کمتر کسی داره ترانزکشنی رو انجام میده. پس برای همین اومدن که لایتنینگ نتورک رو به وجود آوردن که حالا ما جلوتر میریم شما متوجه میشید. اگر ما به مقایسه بکنیم ویزا کارت هایی که در اروپا و آمریکا وجود دارن نسبت به بیت کوین، ویزا کارت ها یا همون کارت های بانکی اروپایی آمریکایی 65,000 تا ترانزکشن رو در ثانیه انجام میدن، اما بیت کوین تنها و تنها در حال حاضر میتونه 7 تا ترانزکشن در ثانیه رو انجام بده و میبینید که تفاوت چقدر زیاده. بانک ها وقتی که شما از کارتاشون استفاده میکنید یا حالا به صورت اپ شما ترانزکشن رو برای کسی دیگه میفرستی یا از کسی درخواست میکنید، 65,000 تا ترانزکشن در ثانیه رو میتونن انجام بدن، اما بیت کوین در حال حاضر فقط 7 تا ترانزکشن در ثانیه رو میتونه انجام بده. پس بنابراین خود شبکه بیت کوین اوردی کند هست، اسلو هست. پس بنابراین ما باید راهکارهایی براش به وجود بیاریم که شبکه تندتر بشه، فی کمتر از ما بگیره و اینکه آسان‌تر و راحت‌تر بشه از اون استفاده کرد. اگر ما بلاک چین بیت کوین رو بگیریم لایه اول، لایتنینگ نتورک رو بگیریم لایه دوم، بلاک چین میشه براش بگیم که به عنوان، چون که مجموعه اصلی یا اون واحد اصلیه، بیت کوین های خیلی زیاد رو شما میتونید که از اون طریق ترانسفر بکنید، برای کسی بفرستید یا کسی برای شما بفرسته. اما لایتنینگ نتورک بیشتر برای ماکرو ترانزکشن ها، بیشتر برای ترانزکشن یا واحد ها یا تراکنش های از کسری از بیت کوین، به عنوان مثال 1/10 بیت کوین، 1 بیت کوین، نصف بیت کوین یا اینجور چیزها رو داخل لایتنینگ نتورک شما میتونید انجام بدید به راحتی بین خودتون و دوستانتون یا هر کس دیگه. و همین که آف چین روی شبکه بلاک چین نیست، برای همین چون که روی شبکه بلاک چین نیست، این ترانزکشن مثل اینکه میمونه که یه نفر بغل دست شما قرار داره و شما میخواید که یه پولی رو بهش بدید. خب این خیلی سریع‌تره تا اینکه شما پول بفرستید داخل بانک و از بانک بره برای یه نفر دیگه. لایتنینگ نتورک به خاطر همین برای ماکرو ترانزکشن هایی که روی شبکه بلاک چین نمیره تا در آخر کار که شما تصفیه حساب میکنید، و به خاطر همینی که سرعتش خیلی بیشتر از سرعت بلاک چین بیت کوینه. خب اگر ما اینجا 2 نفر رو مثال بزنیم ببینیم که هر 2 نفر، اگر شما یک شبکه لایتنینگ نتورک برای خودتون و دوستتون به وجود بیارید که خارج از بلاک چین بیت کوینه، شما هر 2 طرف باید یک مقدار بیت کوین رو، حالا که اون شبکه براتون مشخص میکنه، به عنوان مثال نصف بیت کوین یا کمتر از اون، هر مقداری که شبکه مشخص کرد شما باید دیپوزیت بکنید. یعنی هر 2 طرف شما باید دیپوزیت بکنید داخل اون شبکه لایتنینگ نتورک
حالا یا اون مقدار یا بیشتر از اون مقدار. خب این شبکه میاد چه کار میکنه؟ شما به عنوان مثال 2 نفر هستید و دارید بین خودتون حالا به هر دلیلی ترانزکشن بیت کوین رو انجام میدید. اگر در بالای صفحه نگاه بکنید میبینید که فرد سمت چپ به عنوان مثال 1/10 بیت کوینش فرستاده برای فرد که سمت راست قرار داره و خب اون که نصف بیت کوین داشته شده 4/10 بیت کوین و اونی که نصف بیت کوین داشته در سمت راست الان 6/10 بیت کوین رو در ولت ادرس لایتنینگ نتورک خودش داره. و این وقتی که جلوتر میره شما میتونید که این بیت کوین های خودتون رو که در اون آف چین دارید، در اون لایه دوم یا همون لایتنینگ نتورک خودتون دارید، بارها و بارها 100 بار 1000 بار بین خودتون ترانسفر بکنید و این اصلا کاری به شبکه بلاک چین بیت کوین نداره. یعنی هر چقدر که شما میخواید میتونید اون مقداری که دیپوزیت کردید داخل اون شبکه یا اینکه به اون بیافزایید و بین خودتون مرتبا این بیت کوین رو نقل و انتقال کنید. مثل یه نفر که رفته به عنوان مثال کافی شاپ میخواد یه چیزی رو بخره، شما میتونید با یک نفر که با اون مدیریت کافی شاپ یه لایتنینگ نتورک داشته باشید برای خودتون. دیگه هر دفعه که میرید کافی میخرید شما نمیخواد که مدام از شبکه بلاک چین استفاده بکنید و برای اون فرد بیت کوین بفرستید. یه مزیتی که اینجا داره لایتنینگ نتورک فریه و از شما کارمزدی رو دریافت نمیکنه. پس بنابراین هم سریعتر از بلاک چین بیت کوین نقل و انتقال شما انجام میشه و هم این که شما کارمزدی رو پرداخت نمی کنید. حالا درسته کارمزد شبکه بیت کوین خودش کمه، مقدار زیادی نیست، اما باز با این حال شما کارمزدی داخل شبکه آف چین بیت کوین که همون لایتنینگ نتورک است، شما کارمزدی رو هم پرداخت نمی کنید. حالا شما داخل این آف چین خودتون چه یه نفرید، چه 10 نفرید، چه هر چند نفری که هستید، شما میتونید که هزاران هزار بار این بیت کوین های خودتون رو داخل اون آف چین نقل و انتقال بدید و برای همدیگه بفرستید. و در آخر سر چیزی که اینجا ما میخوایم بهتون نشون بدیم، اگر شما 1000 بار، اگر شما بیشتر از 1000 بار حتی این نقل و انتقال داخل آف چین بیت کوین یا همون لایتنینگ نتورک انجام بدید، همین که فریه برای شما، کارمزد شما پرداخت نمی کنید به شبکه بیت کوین و همین که سریع برای شما انجام میشه و در آخر سر فقط 2 بار توی شبکه بلاک چین این نقل و انتقالات شما نشون داده میشه. یک بارش که شما یک مقداری رو دیپوزیت کردید، از شبکه بلاک چین بیرون آوردید و گذاشتید داخل اون لایتنینگ نتورک به شبکه، داخل شبکه بلاک چین نشون داده میشه که انقدر بیت کوین خارج شده و نقل و انتقال پیدا کرده، اما هنوز یک رشته ای از شبکه بلاک چین به شبکه لایتنینگ نتورک که شما وصل تا اون مقدار ترانزکشنایی که انجام داده شده در آخر سر برگرده به شبکه بلاک چین و نشون داده بشه که چه مقدار از کجا به کجا رفته. پس بنابراین وقتی که شما 1000 بار همین کار انجام میدید داخل شبکه آف چین خودتون توی لایتنینگ نتورک و در آخر سر شما که نصف بیت کوین گذاشته بودید الان 1/10 بیت کوین دارید بعد از اون همه ترانزکشن، و اما اون فرد دیگه ای که مقابل شما بوده، دوست شما، از اون نصف بیت کوینی که گذاشته الان خب از شما که کم شده اون 9/10 بیت کوین داره. پس بنابراین داخل شبکه بلاک چین برمیگرده وقتی شما دوتا با همدیگه تسبیح حساب کردین و از شبکه آف چین که همون لایتنینگ نتورک خارج شدید، داخل شبکه بلاک چین نشون داده میشه که نصف بیت کوین از این شخص خارج شده، نصف بیت کوین هم از این شخص خارج شده و در آخر سر در برگشت نشون داده میشه که 1/10 بیت کوین این فرد در ولت ادرس خودش داره و اون یکی فرد 9/10 بیت کوین در ولت ادرس خودش داره. این از لایتنینگ نتورک بود که خیلی سوال میکردن و میتونه که خیلی مفید باشه برای استفاده کردن که ما هم سریعتر کارمون انجام بشه و هم این که کارمزدی رو به شبکه بیت کوین پرداخت نکنیم. این از جلسه این دفعهمون و تا جلسه بعد خدا نگهدار.